از این نقطه دور زمین شاید جالب به نظر نرسه، ولی برای محیط نیست. این نقطه را دوباره مشاهده کنین. ای همین جا است. ای آشیانه ما است. ای ما هستیم. هر عزیزتان، هر کسی را که میشناسین و یا درباره شنیدین، خلاصه هر آدمزاد روی ای کره زندگی کرده است. تمام خوشی و غمهای ما، تمام ادیان، ایدئولوژی ها، دروس اقتصاد، هر شکارچی، هر جیزگر، هر قهرمان، هر ترسوی، هر پیداگر و نابودگر مدنیت، هر پادشاه، هر دهقان، هر زوج عاشق، هر پدر، هر مادر، هر طفل آرزومند، هر مخترع، هر کاشف، هر معلم اخلاق، هر سیاستمدار فاسد، هر ابرستاره، هر رهبر عالی، هر زاهد، هر گناهکار در تاریخ بشر روی ای گرد زندگی کرده است. زمین یک پله بسیار کوچک در صحنه کیهانی است. با بی‌رحمی‌های بی پایان فکر کنین که توسط ساکنین یک گوشه ای گرد بالای گوشه دیگر صورت گرفته است. ساکنینی که در بینشان فرق و سختی تبعیض میشه. چقدر سوء تفاهمشان زیاد است و چقدر هوس کشتن یکدیگر و شوق نفرت بر یکدیگر را دارند. به جوهای خون فکر کنین که توسط جنرالان و امپراتوران جاری شده است تا لحظه بالای گوشه این نقطه رئیسی کنند. سبب خودنمایی و خوداندیشی خیالی که در کائنات بهترین جا را داریم این نقطه نور است و سیاره ما زمین فقط یک خال کوچک در تاریکی بزرگ کیهانی می باشد. در این تاریکی در دوروبر ما هیچ اشاره وجود نداره که امداد بیایه و ما را از یکدیگر نجات بده. زمین تنها دنیایی است که تاکنون از زندگی برخوردار است. حداقل تا آینده نزدیک جای دیگر نیست که ما انسان ها بتوانیم در او مهاجرت کنیم. بازدید امکان داره، اقامه هنوز نه. بخوایم یا نخواهیم زمین تنها پناهگاه ما است. میگن فضانوردی مسلک است که سبب شکست نفسی و آموزش اخلاق می شود. شاید هم بهتر از این تصویری از دنیای کوچک ما وجود نداشته باشه تا کبر انسان‌های کم خرد را نشان بده. به فکر ما مسئولیت ما رفتار شفقت آمیز با یکدیگر است تا این نقطه کوچک آبی را نگاه و گرامی بداریم. تنها خانه‌ای که تاکنون میشناسیم.